آیا میدان ستید کی مساج دادن یک نقطه از بدن فقط به متسع دقیقه در روز میتوان انرژی شما را متحول کند، درد مداوم را کاهش دهد و احساس سبکی را که بسیاری معتقدند با افزایش سن از بین میرود بازگرداند. تصور کنید که در سن 50 60 یا 70 سالگی متوجه شوید که چنین تمرین ساده و در دسترسی میتواند کلید روزهای فعالتر و شبهای آرامتر باشد. پزشکی کتاب سنتی ایرانی را مطالعه کرده است دقیقاً همین را آشکار میکند. یک نقطه مرکزی در بالای قفصه سینه بین جناق سینه و پایا گردن وجود دارد که بیشب کو عصبی خورشیدی متصل است و وقتی روزانو به مدت سے دقیقه با دقت مساج داده شود گردش خون را تحریک میکند، سیستم عصبی را آرام میکند و عمل کردهای گوارشی و تنفسی را هماهنگ میکند. در ابتدا این ممکن است جسورانو به نظر برسد، اما این وعد واقعی است و بر اساس قرنها مشاهده و مراقبت عمومی بنا شده است. بسیاری از افراد بلای 50 سال معتقدند که از دست دادن انرژی، دردها و کفتگیهای مداوم و خواب نامنظم نشانهای اجتناب ناپذیر زمان هستند. من این را درک میکنم چون هر روز با این نگرانیها زندگی میکنم. ان احساس کے بدنم دیگر مثل قبل واکنش نشان نمید ہد ناراحتی مفاصلم ہنگام بلند شدن از روی سندلی حافظہ رو بہ زوال و انرجیائی کے تباد از زہر از بین میرود. اما این مشکلات نباید یک جملو غیر قابل تغییر باشند. تبسنتی ایرانی معروف به تبسنتی آموزہائی در مورد تعادل بین گرما و سرما در بدن اہمیت پاکسازی و گرم کردن ملائم بافتہ و ان کو چگونو آئینہائے کوچک روزانہ میتوانند نشاط را حفظ کنند ارائیہی میدہد آنچو قرار است بشنوید. ان دانش اجدادی را با ایک حرکت عملی ترکیب میں کند کے برائے قرار گرفتن در برنامہ روزانہ شما تراہی شدہ است. فقط سو دقیقہ در روز در یک نقطہ استراتجک ہمراہ با عادات غذائی و حمام ہائی کے جوامی ایرانی نسل بے نسل پرورش دادہاند. تاپایان با من بمانید زیرا قدرت مند ترین راز ہمین جاست و میتوان چند سال آئندہ زندگی شما را کاملا تغییر دہد. پاسک بسیاری از بیماری های رایج نہ در فرمول های شیمیائی پیچیدہ بلکہ در شیوہ های سادہ و مداومی است کہ توسط دستانی کے دہا در خانہا و ہمامہا سالمندان مراقبت کردہاند منتقل شدہ است. قبل اس توضیح نہ ہوا انجام ان کار ارزش دارد کا زمین و فرہنگی و درمانی ان سنترا کا برائے ہماہنگی بین بدن ذہن و محیط زیست ارزش قائل است. درک کنیم در ایران گیاہانی مانند زعفران ایرانی سماک و گلاب از گل محمدی چیزی بیش از چاشنی ہستند آنہا داروہائے ملائمی ہستند کے گرمائے داخلی را متعادل مکنند التہاب خفیف را کاہش مدہند و ذہن را آرام مکنند. مصرف دوغ یک نوشیدنی ماست تخمیر شدہ ہمراہ با آجیل پستہ و خرمہ پروبیوتک ہائے طبیعی چربی ہائے سالم و قندہائے کامل را فراہم میکند کے انرجی را بدون افزائش ناگہانی ناخواستو حفظ میکنند. حمام بخار حمام ہائے بخار بہی عنوان یک پاکی سازی فیزیکی و پرانرجی عمل میکنند. گرما رگھائے خونی را گشاد میکند دفع سموم سطحی را تسہیل میکند و بدن را برائے مساج ہائے ترمیمی با روگن ہائے اساسی آمادو میکند. در تب سنتی ہر چیزی مکان و زمانی دارد غذا و اعمال گرم برائے کسانی کا نیاز بہ گرم کردن بدن خود دارن و عادات تراو تبخش برائے کسانی کا بیش از حد گرم شان شدہ است. ان را بنوی سیڈ زیرا افراد کمی واقعان درک میکنند کا چگونو ترکیب مناسب رجیم غذائی حمام کردن و لمس کردن میتوان اس بدتر شدن درد جلوگیری کند و عمل کردہائی را کا بہ نظر اس دست رفت و بودند بازیابی کند. آنچے در ادامہ میآید چیزی است کا میتوان بہی معنائے واقعی کلمہ 20 سال آئندہ زندگی شمارا تغییر دہد. تکنیک اصلی سادہ است و میتوان آن را در ہر ساعت از روز بہ صورت نشستو دراز کشیدہ یا ایستادہ انجام داد. اما ایرانیان بہ طور سنتی صبح زود را ترجیح میں دھند زمانی کے بدن بہترین واکن شرابہ مراسم ملائم نشان میں دھد. ابتدا یک روگن سبک و گرم انتخاب کنید. روگن کنجد یا روگن بادام کمی گرم شدبا چند قطرہ گلاب و مقدار کمی دم کردہ زعفران عالی ہستند. زعفران بھی طور سنتی دارائے خواص ضد التہابی و تقویت کنندہ است و گلاب تسکین دہندہ است. مقداری بھی اندازہ یک نخود را روی پشت دست خود قرار دہید
دستان خود را به هم بمالید تا روغن گرم شود و آن را با حرکات دایرهای عمیق و مراحت در جهت اقربه های ساعت ماساژ دهید. تنفس آرام و عمیق، استنشاق از طریق بینی و بازدم از طریق دهان دقیقاً به مدت سے دقیقہ ادامه دهید. در این مدت روی شل کردن شانهها، شل کردن فکر و تصور رسیدن گرمای بدن به مرکز سینه تمرکز کنید و آرامش و حرکت را به ارمغان بیاورید. بسیاری از افراد در چند هفته اول کاهش گرفتگی قفص و سینه، بهبود هضم غذا بعد از غذا و خواب مداومتر را گزارش می دهند. با تکمیل این تمرین روزانه با چایهای داروی ایرانی مانند دمنوش بابونه، نانا و گلبرگهای گلرز و با مصرف روزانه مقدار کمی گردو، پستهو و خرما اثر احیا کننده و حمایت تغذیه‌های بدن را تقویت میکنید. این جادو نیست بلکه ثبات است. ماساج فیبرهای عصبی و رگهای لنفاوی سطحی را فعال میکند، بهشل شدن عضلات منقبض شدها در ناحیه گردن کمک میکند و پاسخ آرامش بدن را تحریک میکند. علاوه بر این هنگامی که بعد از حمام گرم یا حمام بخار سریع انجام شد، اسران افزایش میابد زیرا گرما منافذ را باز میکند و نفوذ روغن به بافتها را بهبود میبخشد. در جوامع سنتیتر معمول بود که روزهای ماساج را با روغنهای مختلف به طور متناوب انجام دهند. یک روز روغن کنجد با زعفران، روز دیگر روغن کنجد با چند قطره سماق حل شده در گلاب برای ایجاد یک اثر تراوت بخش. این تغییرات به حفظ تعادل بین گرما و سرما کمک میکند. مفهومی که برای کسانی که استبسنتی پیروی میکنند یک مفهوم محوری است. پیام اصلی در اینجا این است که چند دقیقه مراقبت از خود میتواند از تشدید مشکلاتی که بسیاری به دلیل غفلت روزانه با آن مواجه هستند جلوگیری کند. درد مزمنی که تشدید میشود از دست دادن تحرک، وابستگی به دارو برای چیزهای کوچکی که میتوان با عادات سالم تسکین داد. نادیدو گرفتن این میتواند شماره در یک بدن خسته و دردناک گیر بندازد، اما انجام این تمرین ها تنها چند دقیقه در روز طول میکشد و میتواند آن نشاطی را که به نظر میرسید ده ها پیش از دست رفتو است بازگردان. برای کسانی که میترسند پیچیده باشد، سادگی بزرگترین مزید است. 3 دقیقه یک روغن ساده، تنفس آگاهانه و در پایان یک فنجان چای گیاهی. داستانهایی که در روستاهای ایران رواج دارد از افرادی میگوید که توانایی راه رفتن با ناراحتی کمتر را دوباره به دست آوردهاند، لذت کارهای کوچک را دوباره کشف کردهاند و بدون تکیه بر آرام بخشا خواب بهتری را آغاز کردهاند. این روایتها قدرتمند هستند زیرا نشان میدهند که چگونه لمس همراه با تغذیه مناسب و آداب گرم کردن به عنوان یک درمان پیشگیرانه عمل میکند. هشدار صادقانی این است که نتایج متفاوت است و هیچ درمان فوری برای بیماری های جدی وجود ندارد. با این حال بسیاری گزارش میدهند که بهبود حال عمومی به افزایش می‌یابد. تعادل عاطفی بیشتر، حساسیت کمتر به تغییرات آب و هوا و افزایش مقاومت در برابر عفونت‌های جزئی. برای افزایش بیشتر این مزایا یک جلسه حمام یا حمام بخار خانگی را در برنامه هفتگی خود بگنجانید و بهدن بالان ماساج بدن طولانی تر با روغن گلرز یا پسته انجام دهید و زین فرصت برای ماساج دستها، پاها و گردن خود نیز استفاده کنید. پاهای شما سزاوار توجه ویجا هستند. ماساج ملایم کف پاها، کشش انگشتان پا و استفاده از روغن گرم قبل از خواب به بهبود گردش خون کلی، کاهش عدم و ایجاد احساس سبکی در صبح کم میکند. یک عادت ارزشمند دیگر مصرف خمیر به مقدار کم همراه با وعده های غذایی است که به تعادل فلور رودا کمک میکند که برای جذب مناسب مواد مغذی و تنظیم سیستم ایمنی با افزایش سن ضروری است. جایگزینی یک میان وعده فراوری شده با مقداری عاجل و خرما یا دم کرده سماک در آب گرم میتواند التهاب مرتبط با غذا را کاهش داده و بدون آسیب رساندن به سطح قند خون قدرت را افزایش دهد. بسیاری از این شیوه‌ها ممکن است در نگاه اول عجیب به نظر برسند، اما وقتی با عشق در برنامه روزانه گنجانده شوند یک شب که محافظ ایجاد میکنند که عضلات مفاصل حافظه و خلق و خورا حفظ میکند و مهم است به یاد داشته باشید. لمس انسان تأثیر فوق العاده بر مغز دارد. مساج روزانه در آن نقطه مرکزی
گرنده های ایمنی را در بدن فعال میکند، هورمون های استرس را کاهش میدهد و احساس تندرستی را افزایش میدهد که به نوبه خود بر اشتها خواب و خلق و قوی فیزیکی تأثیر مثبت میگذارد. تصور کنید که با خشکی کمتری از خواب بیدار میشوید، کمی بیشتر بدون ترس راه میروید و از غذا با لذت میبرید، در حالی که میدانید هر حرکت سرمایه گذاری در استقلال شماست. از نظر احساسی فکر کردن بهی انکو هنوز هم میتوان کمی سرزندگی را بازیابی کرد رهایب خوش است. برای کسانی که از وابستگی بهی دارو و از دست دادن استقلال میترسند، این برنامه سے دقیقه های حس کنترل ایجاد میکند. شما هر روز برای سلامتی خودکاری مشخص انجام میدهید. این سنت جنبه اجتماعی نیز دارد. درمیان مردم ایران مراقبت ز سالمندان با مساج و وعده های غذایی مغذی نوعی احترام و تعلق خاطر است. با اتخاذ این رسم نه تنها از خود مراقبت میکنید، بلکه به میراث مراقبتی که نسلها ادامه داشته است احترام میگذارید. حالا من آن را گام بهی گام و بهی روشی بسیار کاربردی توضیح خواهم داد. صبح قبل از هر غذایی چند قطره روغن کنجد را پشت دست خود گرم کنید. آن را با یک قطره گلاب و مقدار کمی زعفران که قبلا در کمی روغن حل شده است مخلوط کنید. چشمان خود را ببندید، نفس عمیق بکشید و روغن را به نقطه بین جناق سینه و پایا گردن بمالید. با نوک انگشتان خود حرکات دایرهای ملایم در جهت اقربه های ساعت انجام دهید و به تدریج فشار را افزایش دهید تا نقطه های راحت پیدا کنید. به مدت سے دقیقه و ادامه دهید و تنفس خود را آرام و منظم نگه دارید. پس از اتمام نفس عمیق بکشید و اثران را احساس کنید. در صورت تمایل درمان را شبه به مدت سے دقیقه دیگر پس از حمام آب گرم تکرار کنید. اگر محدودیت های پزشکی یا پوست بسیار حساسی دارید، ابتدا روغن را روی یک ناحیه کوچک آزمایش کنید. این مساج جایگزین درمان های ضروری نمیشود اما مکمل قدرت مندی برای ارتقاء کیفیت زندگی است. اگر این تمرین را با یک فنجان روزانه چای گلبرگ گلروز یا بابونه، یک وادو گردو و یک یا دو خرما در روز و مراجعه هفتگی به حمام یا سونا بخار ترکیب کنید، فواید آن افزایش می‌یابد. راز این کار انضباط است. 3 دقیقه در روز به مدت چند ماه نتیجه های ایجاد میکند که هیچ درمان واحدی نمیتواند به تنهایی ارائه دهد، زیرا برکل بدن در پای عادات تأثیر میگذارد. آن را مانند کاشت درخت در نظر بگیرید. در ابتدا آن را کم آبیاری میکنید، اما با گذشت زمان ریشه ها عمیق‌تر میشوند و سایه ظاهر میشود. بسیاری از افراد مسن کے روال های مشابہی را دنبال کردهاند. گزارش میدهند که بدون سایه مداوم درد، شادی چیزهای کوچک مانند پیادهروی در محله، بازی با نوها یا اختصاص دادن خود به یک سرگرمی را دوباره به دست می آورند. اجازه دادن به خودتان برای این مراقبت روزانه، عملی از عشق به خود، حداقل سرمایه گذاری زمانی برای حداکثر بازده در کیفیت زندگی است. سن شما محدودیتی برای تغییر نیست، زمان ایدهالی برای اتخاذ شیوه های است که استقلال شما را حفظ کرده و انرژی شما را افزایش می دهد. امروز آن را امتحان کنید. روغن را گرم کنید، نفس بخشید، به مدت 3 دقیقه مساج دهید و مشاهده کنید که بدن شما در هفته های آینده چگونه واکنش نشان می دهد. اگر احساس راحتی و بهبودی میکنید ادامه دهید. اگر شک دارید یا بیماری مزمن دارید با پس شک خود صحبت کنید و توضیح دهید که اینک روش سنتی برای حمایت از رفاه است. بدن شما شایسته و این فرصت است. امروز آن را امتحان کنید. راز اجداد ایرانی ما ممکن است شما را شگفت‌زده کند. و اگر این ویدیو با شما همخوانی داشت آن را به اشتراک بگذارید. این میتواند زندگی کسی را که دوستش دارید متحول کند.